اخلاق اسلامی برادران عزیز این یک چیز خیلی ضرور لازمی هست برای شخصیت من و شما مسلمان ها. رب العالمین وقتی پیغمبر بزرگوار ما را در قرآن وصف میکنه میفرمایند که و انک لعلی خلق عظیم، ای محمد صلی الله علیه و سلم تو دارای اخلاق بزرگ هستی، تو یک اخلاق خیلی خوب بزرگی داری. حضرت عایشه مادر پرسیدن جناب پیغمبر چه اخلاق داره؟ اخلاق پیغمبر چیست که خداوند در قرآن وصف کرده است؟ حضرت عایشه مادر میگفتند که اخلاق پیغمبر سراسر قرآن است. پیغمبر بزرگوار یگان قدم از گفته قرآن بیرون نمیگذاره، یعنی اخلاق قرآنی داره، حیات حقیقی و واقعی داره. به این خاطر برای من و شما مسلمان ها هم ضرور لازم است که اخلاق اسلامی داشته باشیم. پیغمبر بزرگوار در روایتی گفتن که انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، گفتن مقصد از مبعوث پیغمبر شدن من، مقصد از بعثت من این است که خوش اخلاقی را در جامعه برپا کنم، یعنی بد اخلاقی را، بد کرداری و بد رفتاری از جامعه دور بگردانم. پیغمبر بزرگوار گفتند در روایت گفتن از همه نزدیکترین شما، از همه دوست داشته ترین شما در نزد من، جناب پیغمبر گفتند انسانی هست که اخلاق خوب دارد. حتی در روایت گفتن که مؤمن از روی خوش اخلاقیش به درجه و مقام شخصیت های میرسه که روز تا بگه روزدار هستند، شب تا سحر عبادت میکنن. یعنی انسان خوش اخلاق در نزد خداوند چنین درجه و مقام دارد، چنین یعنی قرب دارد، چنین حرمت عزت دارد. حتی در روایت جناب پیغمبر گفتن که از همه وزین ترین ثواب در روز قیامت ثواب خوش اخلاقی است. انسان خوش اخلاق است، یعنی ترازوی وزن عملهای ثواب او در قیامت خیلی گران و بهتر است. و از پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم پرسیدند که از همه عملی که زیادتر سبب میشه که مردم داخل جنت میشوند چی هست؟ پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که یکمش خوش اخلاقی، دویمش تقوا، خدا ترسی و پرهیزگاری. و این خاطر برای من و شما برادران عزیز بزرگوار ضرور لازم است که یعنی خوش اخلاقی داشته باشیم.